سلام دوست عزیزم، خوش بسیم آمدید. بخیر صحتمان. سلام شرفتون. و چهارمین دور نمایشگاه موابنی فر رحمت الله علیه آمدید. اول در قدم اول خود معرفی کو بسم الله الرحمن الرحیم. اسم بارش است. اساس تخلص میکنم. فارغ التحصیل پنتون دعوت بخش ژورنالیسم خبرنگاری سیاسی خوانده و در ضمن نزدیک پنتون خوانده و یک هنرمند و یک آرتیست و نقاش و رسام و پیشنهاد است. و یک مستری و یک سرباز و یک جنرال و یک دیگر. بله، چون که هنر چیزی است که اگر ما داخل شویم یک دنیا بیخی کاملا متفاوت است. هر بخش که ما بخوایم یاد بگیریم شاید ما روز به روز به اون بیشتر میشه. ما دلمون میشه که رو یاد بگیریم. ما یک دنیا کاملا متفاوت از دنیای امروزی. اینا رو نخواستم. حالا مثلا باز اینو سوال بکنم ما خود چیز گفت. اینو لازمه هنرهای را که یاد داری. کدوم هنرش عملی کردی؟ تمامش. چون در حدود بیشتر از 100 نفر شاگرد فارغیت دادیم، در مراکز تعلیمی تدریس کردیم و فعلا هم مصروف تدریس هستم. ولی در افغانستان هم ارزش خود هنر پیدا کرده کم کم چون که هنری که در خارج است نسبت به افغانستان به ندرت ضعیف است هنر افغانستان. ولی امکاناتی که ما داریم، زحمت و کوشش که میکنیم در قسمت هنر با امکانات نوچیز ما میتونیم بهترین چیزها رو آماده بسازیم. همین بزرگترین گپ است. خود از همه هنرهایی که استفاده که چه چیز آماده ساختی؟ هنرهایی که یاد داری چه چیز آماده ساختی؟ مثلا ما که تابلوهای بسیار قشنگ مقبول ساختیم که تمامش به فروش رسیده، هم داخل افغانستان و هم بیرون از افغانستان. کشور هندوستان که ما یک قرارداد همراهشان داشتم، سالانه برشان حدود چند تا تابلو تقدیم میکردم از هنرهای خودم و توانستیم که از فرهنگ و عنعنات افغانستان توسط رنگ، چون که هر رنگ از خود یک معنی داره، ما کوشش میکردیم که توسط رنگ فرهنگ افغانستان به آسیا و بالاتر از آسیا توسط نقاشی و روی بوم و دیگران به نمایش بسیار فوق‌العاده. سعی کنم یک سوال صیغه‌ای میگن خب بفرمایید. گفته بودن که امروز رو بند کرده نقاشی و رسامی و دیگر کارا. دوباره از این معلومات بده خب ما کدام حرف قوی نمیزنم که خدا نخواسته فتوا شود، ولی کشیدن چهره گناست، چون که هم خداوند فرموده که گناست و هم حدیث پیغمبر آمده که گناست. ولی ما میتونیم بدون از چهره اشیاء بیجان، طبیعت، هر آن چیزی که خداوند جل جلاله را عصر کرده و زیبایی‌هایی که مردم هنوز ندیده توسط رنگ، توسط بوم، توسط برس نقاشی ما را میتونیم به دیگران به نمایش بگذاریم. یعنی این گپ حقیقت داره که تصویر کشیدن ممنوع شده باشه؟ ممنوع است کشیدن تصویر قسمت ممنوع است، ولی در قسمت تدریس شاگردان ما به خاطر از اینکه یک نفر یاد بگیره سیستم درسی را قسم آماده ساختیم که یا هفته تمام اعضای بدن برشان درس میکنیم، یا هفته چشم، یا هفته بینی، یا هفته لب، ولی مکمل چهره برشان تدریس نمیکنیم چون که گناه داره. خود پیکاسو کسی بود که در نقاشی که در جهان از اون نفر اول کسی نبود، ولی اگه برش میگفتیم که چهره بکش و چهره را اگه رسم میکرد تا 99% خودش میگفت که ما را میتونم امرنگش بکشم، ولی 100% نمیتونم. چیزی که خداوند خلق کرده او را بندش نمیکنه. چرا آمدی از نمایشگاه دیدم که خوب چه چیز جالب را دیدی در نمایشگاه؟ یک چیز جالبی را که دیدم که مردم خیلی ها آزاد هستن، یک فضای بسیار صمیمی است و شرکتایی که میخواین نو پیشرفت بکنن اینجا هم محصولاتشان در نمایش میگذارن و ما اون بخش خودم هنر زیاد دوست دارم. همون قسمت هنر و کتاب‌ها بسیار فوق‌العاده‌ای که در بعضی جاها که نیستن امروز همون کسایی که کتاب مفروشن آوردن میتونیم از اینجا کتاب خریداری کنیم و تابلوهای بسیار فوق‌العاده جلب توجه ما را گرفت. یک تابلویی که بسیار مقبول که یکی از اساتید کار کرده بود که دیدم بسیار خوشم آمد. همون میگه در بازار که میری هر کس هم متوجه هم مثلا مسلک و چیز رشته خود نمیشه. مثلا فرض کو یک گپ واضح است بگم موچی متوجه بوتات باشه و کیسابر متوجه جیبت باشه و مستری متوجه بوتارش باشه کجای جواب داره که بابا جور کنه نه خودت متوجه
تصویرها و نقاشی‌ها چی؟ نقاشی ها و کتاب ها، چون که ما زیاد دوست دارم که کتاب منصور مطالعه صاحب دکتر منصور صاحب زیاد کتاب میارنه میارن. آوردن اینجا؟ بله. احساس نیافتیم. بله ها آوردن کتاب های بسیار مقبول و کتاب های بسیار داستانی و کتاب های بسیار پرفروش هستن آوردن. دیگه کتاب بهترین چیزی هست که ما باید مطالعه کنیم. کشور ما فعلا به چیزی نیاز داره مطالعه و علم است تا بتونیم که با جهان سوم یک نزدیک شیم، چون که جنگ تکنولوژی است. ما چیزی که ضرورت داریم فقط مطالعه است، فقط علم است. باید یاد بگیریم. بدون شک پیام به جوانان چیز داره؟ پیام ما به جوانان است که ما باید دست به دست هم بدیم و درس بخوانیم، علم یاد بگیریم، چون که ما یکی از عضو 206 کشور هستیم. چرا از اونها ما پستر خوانیم؟ چرا از اونها ما یک قدم پس باشیم؟ اونا فعلا جنگ تکنولوژی میکنن ولی ما امکاناتی که نداریم، ولی باز هم چیزی که ضرورت داریم باز هم میگیم علم. توسط علم و سکتور معرف سرش کار نشه و هیچ وقت به نظر شخصی خود ما یک کشور پیشرفت نمیکنه، چون که نسل به نسل دیگه انتقال پیدا میکنه. باید معرف کار شود، مطالعه کنیم و کتاب بخونیم و بیشتر کتاب‌های بیزنسی بخونیم خوبتر است که اقتصاد کشور ما خوبتر شود، پیشرفت میکنیم از دیگر کشورها ان شاء الله که پس نه. کدام کتاب‌های بیزنسی را بخونیم؟ مثلا کتابایی که خود مطالعه کردیم، پدر پولدار پدر بیپول است از نویسنده رابرت کیوساکی. دیگه کتابایی که رشد ذهنی برش بده. ما درست است که سواد مالی یاد میگیریم، ولی در ضمن از سواد مالی ما باید سواد اقتصادی هم داشته باشیم. سواد از این که مثلا بفهمیم که چگونه بتونیم $100 ما را در یک ماه به $500 تبدیل کنیم، چون که جهان سوم است رو به پیشرفت از بسیاری از کشورها از لحاظ تجارت های آنلاین میکنن، دراپ شیپینگ میکنن، تریدینگ میخوانن، ولی افغانستان نسبت به کشورها که تحریم سرش وضع است یکم عقب مانده و خاص خود ما مزدلات نمیشه که به این عرصه باید توجه جدی صورت بگیرد. بسیار تشکر.